بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. سعی کنین اینترفیس خود شکل ظاهر یک کماند، یک پروگرام میگه، یک اپلیکیشن هم میگه، مثلا چی ویندوز باشه، مثلا چی اپلیکیشن های آفیس یا اپلیکیشن های دیگه باشه. شما وقتی داخل برنامه قرار میگیرین شکل ظاهر پروگرام به نام اینترفیس میگه. طور مثلا ما داخل پاورپوینت هستیم، شکل ظاهر از که مثلا این بتن ها رو به نام چی یاد میکنه، اینجا رو به نام چی یاد میکنه. خب این میره به نام اینترفیس میگه که نفر باید همین چهره ظاهری برنامه رو باید بشناسه. حالا ما شما شکل ظاهری اسکرین ویندوز کار میکنیم، زمانی که ما شما کامپیوتر رو روشن میکنیم و داخل صفحه کامپیوتر قرار میگیریم، اما اینترفیس هم ما شما به نام ویندوز اینترفیس میگیم که براتون کارش میکنه. سعی کنین ما در کل سه نوع اینترفیس داریم. خب برای فعلا دو نوعش دنیا بسیار مشهور هست. یکیش به نام CLI برشان میگن کماند لاین اینترفیس، یکیش به نام GUI برشان میگن گرافیکال یوزر اینترفیس. کماند لاین اینترفیس در سیستم عامل داس، دیسک اپراتینگ سیستم، قبل از ویندوز که ما شما داشتیم به نام داس که ما شما سعی کنین در بخش رن بریم نشته بکنیم، مثلا CMD یا کماند پرامپت برای ما شما صفحه داس باز میکنیم. در داس ما شما وقتی که کار میکردیم ماوس یا پا کار نمیداد و هر کاری ما فقط با تایپینگ بود و اما رزلتش هم می‌رفتیم یک صفحه بلک اند وایت میاد. خلاصه گرافیکی نبود، کماند لاین اینترفیس بود، فقط ما کماند میکردیم به شکل سطرها و یک اینترفیس به شکل کماند لاین بود. طور مثال ما نشته میکردیم dir برای ما شما یک رزلت نشان میده، dir/p میبینید که مکمل دایرکتری فولدر برای ما شما باز میکنه. خب خلاصه مطلب داس یا دیسک اپراتینگ سیستم خودش اینترفیسش به نام چی است؟ CLI یا کماند لاین اینترفیس هست. اما فعلا که ما شما ویندوز میخوانیم اینترفیس ویندوز به نام GUI یا گرافیکال یوزر اینترفیس برش میگن. خب سعی کنین ما شما در صفحه که فعلا قرار داریم همین صفحه ویندوز 10 هست. در ویندوز 11 هم بسیار تغییرات خیلی بس از نام ده، باز بعدا نور هم براتون تشریح میکنم. برای فعلا در ویندوز 10 براتون اینترفیسش میگم. سعی کنین اولین چیزی که ما در روی صفحه قرار داریم یا میبینیم اینا رو کلش به نام آیکنز یاد میکنن. دسکتاپ آیکن یا آیکن برشون میگن. آیکن عبارت شکل یا یک سمبل است که به یک هدف خاص ما شما چی میکنیم استفاده میکنیم. اما یا آیکن ها باز به 4 بخش تقسیم میشه، یعنی کلش در مجموعه آیکن میگن. در حقیقت آیکن شکل هایی هست مربوط به بعضی از یا سمبل ها یا شکل ها، در کل شکل های کوچکی هست که نمایندگی است یا از پروگرام های کامپیوتر یا از فولدر ها یا از فایل ها میکنه. باز بعدا میگیم کدامش فایل است، کدامش فولدر است، کدامش فایل فولدر است، سیستم فولدر است، در نهایت چند رقم است. اما در کل آیکن عبارت از شکل یک سمبل است که برای هدف خاص ما استفاده میکنیم. اگرچه که نام هم دارن، مثلا ببین این آیکن سمبل کوچکی مربوط به اکسل ما شما داریم، تصویر کوچکی است که مربوط به اکسل داریم، در پایینش نامش هم نوشته است. یعنی هر اپلیکیشن یا فایلی که ما شما ببینیم یا فولدری که ما شما ببینیم در پایین از اینکه مثلا خودشون از خود یک تصویر کوچکی داره، اما رقم یک اسم هم در پایینش موجود است. یعنی نام می داشته باشه و آیکن هم می داشته باشه. مثلا یک انسان هم یک چهره داره، هم نام داره، هم با واسطه چهره تفکیک میشه، اما نام هم نیاز است که باید داشته باشه. اینجا در اسکرین کامپیوتر ما هم آیکن ها امیر رقم است که در کل به نام آیکن گفته میشه و هر آیکن از خودش نام هم داره و آیکن نمایندگی از مختلف چیزا میکنه. مثلا اینا رو به نام چی میگن؟ به نام سیستم فولدرز برشون میگن. سیستم فولدر آیکن هایی هستن یا فولدر هایی هستن که بلتن هستن، یعنی بای دیفالت ساخته شدن. زمانی که ما ویندوز اینستال میکنیم اینا خودشون میباشن. مثلا شما فولدر کنترل پنل یا فولدر مثلا مای دس پی سی یا مای کامپیوتر یک وقت براشون میگفته فولدر مای پیکچر، دانلود، مثلا داکیومنت، فایل اکسپلورر. این فولدرها هستن که فولدرهای دیفالت خود کامپیوتر است، ما نمیسازیمشون. زمانی که شما مثلا بخش فایل اکسپلورر میل مثلا یکی از این فولدرهای مثل دانلود و داکیومنت و پیکچر یا پارا ما نساختیم، اینا فولدرهای بلتن هستن. به خاطر اینا رو براشون چی میگن؟ سیستم فولدرز براشون میگن. این فولدرهایی که ما ساختیم در بین از اونها فولدر ساده است، کامپرسیو فولدر هست که فرق بین از فولدرها رو در بخش کانتکست منیو باز براتون میگم که زیپ فولدر چی به فرقی با فایل فولدر داره با فولدر ساده داره. خود در کل اینا فولدرایی هستن که ما براشون ساختیم. این فولدرها رو باز به نام فایل فولدر یاد میکنن. اینا رو باز به نام اپلیکیشنز یاد میکنن. آیکن هایی هستن که مربوط به پروگرام‌های کامپیوتر است، مثلا آیکن ورد است یا از اکسل است یا مثلا از پی دی اف هست، از پاورپوینت است، دیو سی پلاس پلاس هست، پینت است، پینت 3 دی است، واتساپ است. خلاصه آیکن های مخصوصی هستن که ما بر اساس نشانی ما آیکن میفهمیم که کدام پروگرام است، اگرچه که اسمش هم نوشته است، مثلا واتساپ، مثلا اکسل، مثلا ورد. اما بعضی اوقات این آیکن ها برای تفکیک یک برنامه خیلی آسان تر تفکیک میشه تا اینکه ما بالای اسم فوکس بکنیم. بسیاری وقت ما ورد کار داریم، مثلا پوینت نمیخوانیم که نوشته باشه ورد اکسل، از روی آیکن بسیار با آسانی فوکس میکنیم. خب اینا رو به نام اپس میگن یا اپلیکیشن هم برشون میگن. اما اپس هم اختصار اپلیکیشن هست. تلفن ها مثلا ما میگیم که اپ استور، مثلا در حقیقت ما اپلیکیشن استور است. یا دیگه مثلا نوشته است که مایکروسافت اپس، مایکروسافت استور، البته که داخلش میریم باز اون اپلیکیشن ها یا اپس استور میکنیم، اما اختصار از اپلیکیشن است. خب اینا رو به نام
اپلیکیشنز میگن، اینا رو به نام فایل برشان میگن. فایل شما داخل پاورپوینت، ورد، اکسل، فتوشاپ، هر آن پروگرامی که میریم یک چیزی که میسازیم دستاورد اون پروگرام باز به نام فایل یاد میکنن. مثلا این پروگرام ورد است، مثلا این فایل ورد است، باز پروگرامش مثلا به نام اپلیکیشن میگن و این رو به نام فایل یاد میکنن. گفتیم در کلش آیکن برش میگیم، سیستم فولدرز، فایل فولدرز، اپلیکیشنز و فایل داریم ما شما. دیگه ما شما چی داریم؟ در روی صفحه این عکسی که قرار داره دسکتاپ بک‌گراند برش میگن و هم به نام والپیپر برش میگن، و بک‌گراند یا والپیپر. ببینید اگه ما شما در بخش پرسونالایز میریم، یک بخش اینجا ما شما به نام چی داریم؟ بک‌گراند. والپیپر هم برش میگن، اسکرین دسکتاپ ما شما را. خب بعد از اینجا ما شما خود این علامت سگن که هر طرف ما انتقالش میکنه میره به نام ماوس پوینتر میگن. در بعض جایی به ماوس کرسر هم تبدیل میشه. سگن جایی که ما شما میتونیم نوشته بکنیم، در جایی که مثلا نوشته میشه، ببین مثلا در قسمت سرچ وقتی نوشته میکنم پوینتر ما قرار میتونم اتومات به حالت کرسر تبدیل میشه. حالت کرسر زمانی که به خودش میگیره به این معنا که شما اگه اینجا کلیک بکنید میتونید تایپ بکنید، میتونید نوشته بکنید. مثلا این قسمت زمانی که حالت به خودش میگیره یعنی جایی هست که میتونیم تایپ بکنیم، میتونیم نوشته بکنیم. اما در جایی که اینی حالت به خودش میگیره ماوس پوینتر مطلب اونجا کلیکبل است، فقط جایی است که کلیک میشه و تایپ نمیشه. پس اینی حالتش که اگر میایه برامش میگه ماوس پوینتر و اگر اینی حالتش میایه برش میگه ماوس کرسر. سیگونین اینی قسمت به نام چی یاد میکنن؟ به نام استارت بتن یاد میکنن. زمان سرش کلیک میکنین باز میشه استارت مینیو. بعد استارت مینیو کامل یک درس جدا داره، مکمل براتون استارت مینیو رو زمانی که تشریح میکنم باز با دیتیل ما رو میخونیم. خب برای فعلا تنها اینترفیس هست، نامای زایدیش براتون تنها میگم. داخل استارت مینیو ما شما اینی قسمت به نام استارت میگیم. ببینید از اینی کنجینی قسمت به نام چی یاد میکنن؟ به نام استارت، اسمش هم هست استارت، که در اینجا بای دیفالت ما شما یعنی به شکل استاندارد دو دانه چیز میتونیم آن داشته باشیم. یکیش به نام یوزر پروفایلتان هست و یکیش هم پاور بتن هست. این دو دانه رو آف نمیتونین، غیر فعال نمیتونین. در بین از دیگه میتونین بسیار کماندهای دیگه مثل ستینگ، مثلا فولدر دانلود و بسیار فولدرهای دیگه کم زیاد بکنین، یعنی حالت استاندارد نداره که چقدر در بین از باید باشه. خب بای دیفالت این دو دانه چیزی حتمی هست که حتما میباشه. یکیش مثلا یوزر پروفایلتان هست و یکی دیگهش هم پاور بتن هست. متوقی در بین از بسیار چیزا رو کم زیاد کردن میتونین در قسمت استارت. بالفرض مثلا میایین در بخش ستینگ یک جای میرین به نام پرسونالایز، در اینجا من قسمت به نام استارت، در اینجا یک جای دیگه داریم choose which folder appears on start. سیگن در اینجا ما شما فعلا تنها ستینگ آن داریم. اگر ما ستینگ رو معاف کنم ببین آل استارت بدون از اون دو چیزی که ما گفتم که بای دیفالت استاندارد فعال و غیر فعال نمیشه، دیگه ما هیچ چیز نداریم. بعضی ها میگن در بین از ما بعضی شارتکت های فولدرهای مختلفه و کدام فولدر را که به نام سیستم فولدر برشان میگن، فولدرهایی که مربوط به خود کامپیوتر است که ما نساختیم، نشانشان بده. میتونین آن کنین، مثلا میگم فایل اکسپلورر نشان بده، ستینگ نشان بده، داکومنت، فولدر دانلود، میوزیک، پیکچر، ویدیو، نتورک و پرسونال فولدر. حالا که ما شما در استارت میایم ببینین در بین کماند که ما شما در قسمت استارت که میبینین کلیک میکنین چقدر کماند فولدرهای زیاد اضافه شده، مثل داکومنت و دانلود، میوزیک، پیکچر، ویدیو و سال فولدرهای تا به ستینگ. اما اینی پاور و بخش یوزر پروفایل شما قابل آف آن کردن نیست، غیر فعال کردن رو نمیتونین، دیگه‌اش میتونین انجام بدین. به شکل استاندارد نیست که در کدام کامپیوتر باید چقدر حتما باید باشه. این نظر به نیازتان چقدر که می باشه رو فعال و غیر فعال میکنین. بالفرض من خودم اکثر اوقات یا میخوایم فقط همین دو دانه باشه، همین دو دانه که بای دیفالت میباشه، یکی پاور بتن هست یکی یوزر پروفایل شما هست. بعضی اوقات میگم تنها همین ستینگ هم باشه که با آسانی بتونیم اگه ستینگ هم میتونیم از اینجا از جای مختلف دیگه باز کنیم. اما میگم معمولا چون ستینگ زیاد سر کار داره میگم اینجا باشه. باز پس میگم نه خب دیگه چیزاش نمیخوایم، فقط این ستینگ بانه و دیگه‌اش نیاز ندارم که در اونجا نشان بده. حالا که میریم میبینیم که فقط در بخش استارت بر ما سه چیز نشان میده و از اونجا تنها ستینگ مان کردم. پس اینجا به نام استارت برش میگن. اینی قسمت دیگر ما به نام اپ لیست برشان میگیم. اپ لیست که از اینجا شروع میشه و تا به حرف زی، یعنی از A تا به Z این برای ما شما چی کردن؟ سورت کردن که باز بعد اینجا ما کلیک میکنیم اینا رو با دیتیل میخونیم میبینیم که اینا سورت شدگی هستن نظر به الف با. داخل اپ لیست دید سراس قسمت دیگه که ما شما داریم، این قسمت دیگه ما شما با نام پیند اپ گروپس یاد میکنیم. پیند اپ گروپس یعنی گروپ های اپلیکیشن های سنجاق شده. اپلیکیشن ها رو ما شما اول اینجا پین میکنیم میاریم، بعد از این رقم بر از اینا گروپ یا فولدر ها تعیین میکنیم. مثلا براش میگیم که این گروپ چه اپلیکیشن، گروپ یا کاتگوری مایکروسافت آفیس است، میتونید آفیس نشته بکنی. در پایین میتونیم بگیم مثلا اینی فولدر های مثلا دیولپمنت هست و یک اسم مثلا این رقم براش میتین. زمان گونم اسم میتین من حیث یک گروپ مو اسم اینجا میگیره، مثلا 4 5 اپلیکیشن دیگه اینجا پین میکنین بر اساس از این گروپ، یعنی اینجا گروپ شکل کاتگوری قرار میگیره. ما شما در استارت مینیو نمیتونیم گروپ داشته باشیم بگیم مثلا کاتگوری پروگرام‌های آفیس جدا باشه، از اینترنت جدا باشه. اینجا سورت شدگی است اپلس بر اساس الفبا از A شروع تا به Z اینو براتون میاره گرد بعد به هم یک جای نمیره. طور مثال پروگرام‌های آفیس یک پکیج است، همونجا من حساب پکیج نمیرش. طور مثال
پروگرام ورد دارین چون حرف دبلیو شروع میشه حرف دبلیو آوردش. پروگرام اکسل مثلا که برید یک جای دیگه حرف ای نشان میده در کاتگوری ای، یعنی جدا جدا نشان میده. در ویندوز قبلی تو نبود. در ویندوز قبلی برای ما شما اینا رو به شکل کاتگورایز نشان میداد. مثلا یک فولدر نشان میداد مایکروسافت آفیس، زمانی که شما آفیس باز میکردین در بین کلش ورد اکسل اکسس پاورپوینت یکم فولدر میبود. فولدر رو قبل نیست کلش میبینید که در قسمت اپلس اپلیکیشن ها از ای تا بازی سورت شدن. به خاطر این بخش نیاز هست در بخش پین اپ گروپ ما شما اپلیکیشن های خود کار آورده بعدن گروپ میسازیم میشون و با آسانی باز طریق هم میتونیم اونها رو باز بکنیم و هم نیاز به سرچ از طریق رن یا از طریق سرچ بار یا از طریق اپلس نمی داشته باشیم. با آسانی میتونیم از اینجا رو استفاده بکنیم. حتی در روی اسکرین هم میتونیم قرارشان بدیم، پینشان میکنیم پین تو استارت، حتی میتونیم در تاسک بار بیاریمشون پین تو تاسک بارشان میکنیم. خب بعد از اون درسایی است که مربوط به استارت که رسیدیم بخیر در استارت منیو میخوانیم که تو اپلیکیشن ها در جای مختلف پین میشه. تا نامایش براتون میگم که در استارت منیو گفتیم این قسمت به نام استارت، این قسمت دیگه به نام اپ لیست و این قسمت دیگه به نام پین اپ کاتگوری برشان میگن. پین اپ کاتگوری یا پین اپ گروپس برشان میگن. گروپ اپلیکیشن های سنجاق شده. در این صفحه زمانی که ما کلیک راست میکنیم این به نام کانتکست منیو برشان میگن، کانتکست منیو و این قسمت دیگه به نام تری منیو و به نام تاسک بار پراپرتی هم برشان یاد میکنن. ما شما اگه بالا یک اپلیکیشن یا بالا یک فولدر یک چیزی کلیک راست میکنیم به نام پاپ اپ منیو گفته میشه و اگه در استارت منیو بالا کدام چیزی کلیک راست میکنیم بالا کدام اپلیکیشن بالا کدام پروگرام کلیک راست میکنین این لیست دیگه به نام پراپرتی منیو یاد میکنن. یعنی اینی شما به نام کانتکست منیو میگیم، این به نام تری منیو یا تاسک بار پراپرتی برش میگیم، اینا رو به نام پاپ اپ منیو برشان میگن و اینی رو به نام چی میگن؟ پراپرتی منیو برش یاد میکنن. پراپرتی منیو. خب سعی کنین ما شما از این قسمت شروع الا این قسمت برش چی میگیم؟ تاسک بار. تاسک بار اینجا سعی کنین اسمش هم نوشته است لاک تاسک بار. تاسک بار یا نوشته است تاسک بار سیتینگ تاسک بار که باز اینجا اون قسمتی که برای استارت یک سیتینگ براتون گفتم میرم در پایینش منم تاسک بار هم یک سیتینگ وجود داره و زمانی که استارت خوانیم باز میام سیتینگ استارت هم براتون میگم، زمانی که تاسک بار درسش خوانیم باز میام سیتینگ تاسک بار هم کار میکنیم. فعلا که درسای ما فقط اینترفیس است، یعنی توضیح شکل ظاهری ویندوز هست. خب گفتیم از این قسمت شروع الا اینی قسمت برای شما با نام تاسک بار یاد میشن که داخل تاسک بار خود تاسک یک وظیفه معنا میده. تاسک بار این نوار وظیفه‌ای معنا میده. در اینجا مثلا اپلیکیشن هایی که پین شده باشه اونا رو هم نشان میده و اپلیکیشن هایی که باز شده باشه مثلا من پروگرام پینت باز میکنم یا کدوم پروگرام دیگه باز میکنم در اینجا من حیث یک تاسک اونا رو نشان میده. که اکسل هم باز هست، پینت هم باز هست، پاورپوینت هم باز هست، اینا باز هستن. سگه اینا کلشون اپلیکیشن های پین شده است. اپلیکیشن هایی هستن که در اینجا داریم کلشون پین شده نیستن. اینا اپلیکیشن پین شده هستن، یعنی ما اونا رو پین کردیم که در تاسک بار همیشه موجود باشن. باز اینا اپلیکیشن هستن که موقتا باز شدن. از چی فهمیده میشه که کدامش موقتا باز شده و کدامش پین شده است که همیشه اونجا هست؟ اونایی که موقتا باز شدن فعلا در پایینشون یه خطک آبی نشان میده. مطلب اینا اپلیکیشن هستن که فعلا اوپن هستن و مینیمایز شدن اما باز هستن در بک‌گراند خب مینیمایز شدن. اما اگر ما اونها رو بسته بکنیم از تاسک بار دیگه آف میشن. تا مثلا اگه اکسل باز کنم کلوز بکنم دیگه اکسل نشانش نمیده. اما این اپلیکیشن های مثلا پین شده هست. تا مثال مایکروسافت ایج باز میکنیم باز است، فعلا سعی در پایینش خط نشان میده که یعنی باز است. اما چون اپلیکیشن پین شده هست اگه من بستم میکنم دیگه باز اونجا از بین نمیره. اما پین سعی کنیم مثلا پروگرام پینت که امور رقمی خط آبی زیرش نشان میده، اما زمانی که ما بستش میکنیم دیگه از بین هم میره. در کل اون اپلیکیشن های باز شده اینجا برای ما شما زمانی که زیرش خطک نشان میده مطلب این اپلیکیشن هستن که اوپن هستن، یعنی پین نشدن اوپن هستن. خب تاسک بار نوار وظیفه‌ای میگه هر قرار اپلیکیشن هایی رو باز کنیم در اینجا برای ما نشان میده. از این قسمت دیگه تا به این قسمت به نام چی یاد میکنن؟ به نام نوتیفیکیشن ایریا برشان میگن. نوتیفیکیشن ایریا در موبایلاتون مثلا برین در قسمت بالا نوتیفیکیشن ایریا رو باز بکنین. در قسمت نوتیفیکیشن ها میبینید مختلف نوتیفیکیشن های ما شما داریم که مثل وای فای و باتری و بلوتوث و بسیار گپای زیاد در اینجا ما شما داریم. عین شکل در کامپیوتر هم ما شما این مساحت به نام چی یاد میکنن؟ کلش به نام نوتیفیکیشن ایریا برشان میگن که باز نوتیفیکیشن های مختلف بر ما میده مثلا نیوز و ویدر آب درباره آب و هوا بخوایم معلومات بگیریم، مایک خود بخوایم کنترل کنیم، لاسپیکر بخوایم صداش کم زیاد بسازیم، از اینجا بخوایم مثلا حالت ایرپلین مود، وای فای آن آف کنیم، هات اسپات آن آف کنیم مثل حساب تلفن‌ها، درباره باتری، چارج باتری و بچه پرفورمنس بخوایم معلومات بگیریم، تغییرات ایجاد بکنیم. لنگویج بار داریم بر تغییر زبان ما شما فارسی، دری، انگلیسی میتونیم زبان‌ها رو تغییر بدیم. این قسمت به نام دیر اند تایم ویور برشان میگن، ساعت تاریخ باز میکنه و همچون کار ریمایندر بعد انجام میتونیم مثل الارم کلاک یک ریمایند بدیم که این تاریخ این کار میخوام انجام بدم بزرگ شما رو ریمایند میکنه مثل الارم کلاک وره. این یارو نوتیفیکیشنز میگن و بعضی پیام ها رو همینجا براتون نشان میده. پیام هایی که صرف کامپیوتر میگه مثل در نوتیفیکیشن موبایل ها براتون میگه خواسته باشین میتونین گیره، خواسته باشین نوتیفیکیشن ها رو کلیر هم کرده میتونین.
این قسمت کنج یک دکمه داره. در ویندوز قبلی بسیار آشکار معلوم میشه. در ویندوز 10 بسیار کوچک خط نازک وارد معلوم میشه. ارو پیک بتن برشان میگه کدام کاری خاص نمیکنه. ارو پیک بتن نامش است. کارش فقط در سمی اپلیکیشن هایی که باز باشه فقط صرف اونها رو مینیمایز و ماکسیمایز مینیمایز و ریستور میکنه. طور مثال اپلیکیشن هایی که ما باز داشته باشیم مثلا ایمیل پینتوم باز دارم، پاورپوینتم، کلیکش میکنه مینیمایز میشه، پس که کلیک میکنیم ریستور میشه، مینیمایز ریستور. در حقیقت اینجا ما یک چیز داریم کار اون رو میکنه. شو دسکتاپ باز پس شو اوپن ویندوز دوباره رو پس نشان میده. این در حقیقت همون کار انجام میده. خب دیگه ما شما چی داریم؟ سگ زمانی که ما شما سر یک اپلیکیشن کار سر خودم میاریم میمونیم یا بالا یک فولدر میمونیم، ببینید اینا رو ما شما چت میکنیم به نام فولدر تیپ برش میگیم. بالای فایل ها هم کار سر خود بانیم امور فولدر تیپ برشان میگن که نشان میده این فولدر یک کدام تاریخ کرییت شده، سایز فولدر 6.9 MB هست، در بینش کدام فایل ها موجود هست، خیلی به نام فولدر تیپ میگن. اگر بالای اپلیکیشن ها کار سر خود میمونیم بازی رو به نام تول تیپ یاد میکنن. تیپ خودش یک نسخه معلوماتی رو میگه. تول تیپ باز چی هست؟ در تول تیپ باز کار تعریف انجام میده. مثلا که در اینجا نشان میده که مثلا در فولدر تیپ نشان میده کدام تاریخ ساخته شده و سایزش چقدر، ضربینش چی چیزاست. در تول تیپ رو نشان نمیده. در تول تیپ فقط صرف تعریف میکنه اپلیکیشن که شما رو بفهمونه که اپلیکیشن یعنی چی. نشته کرده مثلا که کار ورچس نشته کرده create beautiful documents, easily work with others and enjoy the read. ببینید یک وظیفه بسیار به شکل کوتاه رو تعریف میکنه که شما اینی کارا رو میتونید در برنامه ورد انجام بدین. اگه بالا اکسل کار سرتون میبینید ببین تعریف رو براتون انجام میده. اگه بالا اپلیکیشن دیگه کار سرتون میبینید امریکن براتون وظیفه او رو بیان میکنه. اینا رو برنامه چی یاد میکنن؟ تول تیپس. اگر مثلا در استارت منیو مثلا در خود ویندوز بالای کدوم چیزی کار سرتون میبینید یک تیپ که ظاهر میشه، ببینید اونجا تاریخ با دیتیل براتون نشان میده. بازو برنامه اسکرین تیپ یاد میکنن. مثلا میبینید فولدر تیپ، اینی رو میگن تول تیپ و اینو که کوچکایی که اینجا باز میشه اینا رو به نام اسکرین تیپ یاد میکنن. خب سعی کنیم ما شما گفتیم که منیوها رو هم ما شما گفتیم 4 منیو داریم. یکی ما شما گفتیم کانتکست منیو داریم، اینجا کلیک راست که میکنیم به نام تری منیو یا تاسک بار پراپرتی هم گفتیم برش گفته میشه. اگر بالای کدام اپلیکیشن کلیک راست میکنیم میره به نام پاپ اپ منیو برشون میگیم، پاپ اپ منیو. و اگر در استارت منیو بالا کدام چیز رو کلیک راست میکنیم اینا رو به نام پراپرتی منیو یاد میکنن. خب دیگه در نهایتش ما شما همه چیزایی که داشتیم در یوزر اینترفیس امینا هستن که در شکل ظاهر ویندوز شامل هست. باز اینا به شکل عملی همش خوانده میشه، فقط صرف اسم ها و نامه‌اش براتون گفتم. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.